سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتری و اگه دارید من رو میبینید قطعا از علاقه‌مندان به شعر فارسی هستید. پس دعوتتون میکنم به دیدن تفسیر اپیزود 9 از شاهنامه فردوسی. خب همونطور که عرض کردم رسیدیم به اپیزود 9. 8 اپیزود قبلی رو هم براتون تفسیر کردم. اگر ندیدیدش حتما ببینیدش. لینک پلیلیستش رو این بالا براتون گذاشتم، چون با این سیر بیشتر آشنا میشید. مسیری رو که طی کردیم تا به این نقطه، یعنی امروز برسیم، رو بهتر باهاش آشنا میشید و خیلی هم به هم پیوسته است که رسیدیم به اپیزود 9 امروز و داستان در حقیقت امیر ابومنصور که حالا عرض میکنم کی هست، از کجا اومده و قضیه پشتش چیست. یه فلش بک میزنم به یکی دو قسمت قبل. خاطرتون اگه باشه تو 2 قسمت قبل راجع به دقیقی صحبت کرد که خب قبل از من اولین کسی که میخواست این شاهنامه و این نامه شهریاران و این داستانهای کهن ما رو تبدیل به شعر بکنه یک شاعری به نام دقیقی بود که توسط غلام خودش به قتل میرسه. و در قسمت قبل، اپیزود قبل که گفتار اندر بنیان نهادن کتاب بود، داشت این رو براتون بیان میکرد که خب من از این که دقیقی بتونه این کار رو ادامه بده ناامید شدم، چون به دست غلام خودش به قتل رسید و خب من دلم میخواد که این پروژه رو در دست بگیرم و من ادامهش بدم، اما ترس هایی دارم. اون ترس ها رو براتون گفت. اولین ترسش این بود که از گردش روزگار میترسم. بترسیدم از گردش روزگار. یعنی یه نگاهی به قبل میکرد، میدید خب دقیقی به دست غلام خودش که مسلمان تندرو بود کشته شد بعد از اینکه تازه 1000 بیت رو سروده بود و خب نگاه میکنه به سرگذشت اون و میگه من شروع بکنم بعد از سلسله های مختلف از ادیان و مذاهب مختلف شعر بگم و بعد ممکنه نقطه نظر خیلی ها با من متفاوت باشه و بر من خطر جانی حتی داشته باشه. ترس بعدیش این بود که گنجش وفادار نبود، یعنی علاوه غنای مالی اونقدری دارایی نداشت که بتونه کل زندگیش رو صرف نشستن و نوشتن شعر بکنه، به خاطر اینکه خب همونطور که میدونید بالای 30 سال طول کشیده تا اینکه شاهنامه رو به تدوین دومش برسونه و تمامش بکنه. بنابراین میدونست که باید کل زندگیش رو صرف این موضوع بکنه و میگفت دارایی من کافی نیست برای این. طرز بعدیش این بود که من اصلا حالا گیرم که این کار رو بکنم، واهمه دارم از این که نتیجه این کار رو کسی خریدار نباشه براش، نه اینکه از لحاظ مالی، اونجا هم عرض کردم خدمتتون، اصلا توجه کسی رو جلب نکنه، خونده نشه، من این همه زحمت هم بکشم. و توی همین دو دل بودن موند تا رفت با یکی از دوستانش مشورت کرد که اونجا براتون عرض کردم. همین ابومنصور هست، ملقب به امیرک منصور بود. گفت من به شهرم یکی مهربان دوست بود، تو گفتی که با من ز یک پوست بود. گفتش که من یک دوست صمیمی داشتم. رفتم پیشش و نشستم باهاش صحبت کردم و او استقبال کرد، گفت این اندیشه تو اندیشه درستیه، تو باید ادامهش بدی و این نامه شهریاران رو، این داستان‌های قدیمی رو به همراه همون شاهنامه ابومنصور معمری که قبلا عرض کردم خدمتتون چی بود، جمع‌آوری میکنه و تحویل فردوسی میده و میگه حواست باشه که آسایش نداشته باشی و شروع بکن این رو به نظم در بیار و شعرش بکن. اینجا دیگه تصمیم فردوسی قطعی میشه و شروع میکنه به سرودنش. و اونجا خدمتتون عرض کردم این دوستی که راجبش صحبت کرده بود، یعنی همین امیرک منصور یا ابومنصور که اینجا دارید میبینید اسمش رو، اسیر میشه، طی قیامی در نیشابور اسیر میشه و سالیان بعدش هم در زندان میکشنش، به قتل میرسه. وقتی که این پروژه رو شروع میکنه فردوسی، هنوز این دوستش یعنی امیرک منصور نمرده، بنابراین کمکش میکنه و او رو حمایت میکنه برای سرودن شاهنامه. 2 تدوین از شاهنامه هست، هر دوش هم توسط خود فردوسی انجام شده. یک تدوین اول بوده و بعد در انتها یه ریویو کاملی کردهش و تدوین دوم رو نوشته. بخشی که امروز میخوام براتون بخونم، یعنی داستان امیر ابومنصور، در تدوین اول بوده، ولی در تدوین دومی که فردوسی کرده این رو حذف کرده و به جاش چیزی رو گذاشته که در قسمت بعد میخونه، مدح سلطان محمود غزنوی رو. انا عرض میکنم براتون. زمانی که این رو سروده و به انتهای تدوین اولش رسیده، 8 سال از مرگ همین ابومنصور گذشته بود. یعنی
فکر میکنم ابو منصور 377 فوت کرد و 7 سال گذشته بود. تدوین اول شاهنامه 384 هجری تموم میشه و اونجا راجع به مرگ ابو منصور و اتفاقاتی که افتاده و حمایت‌هایی که امیرک منصور یا همین ابو منصور کرده یک صحبتی به میون آورده بود، نوشته بود و در این بخش قرار داده بود. اما سالیان سال بعد که این شاهنامه تموم میشه و مجددا تدوینش میکنه، چون میخواد ببره تحویل سلطان محمود غزنوی بدتش، این بخش رو حذف میکنه و اون رو به جاش میذاره. یواش یواش که این سیر تاریخ میگذره و مورخان و شاهنامه پژوهان به هر دو این نسخه های خطی دسترسی پیدا میکنن و این تدوین ها رو با هم مقایسه میکنن تا به یک نسخه واحد برسن، میبینن که خب یه همچین چیزی رو هم سروده و این رو برمیگردونن سر جاش. چون یک گپ فاصله مثلا 10-15 ساله هست، زمانی که شاهنامه رو شروع میکنه با زمانی که در حقیقت تدوین اولش رو تمام میکنه 15 سال زمان برده و تدوین اول عرض کردم 384 فکر میکنم 384 هجری تمام شده و در قسمت قبلی راجع به این صحبت کرد که من یه دوستی داشتم که رفتم باش مشورت کردم و یهو شما الان مواجه میشید با 15 سال بعدش که این دوست مرده. علتش این نیست که اینها رو پشت سر هم گفته، اینها رو بعدن گفته بوده، چندین سال بعد گفته بوده، ولی بعدن که مورخان اینها رو بررسی کردن گفتن که خالی از لطف نیست وقتی راجع به این دوست مهربانش گفته و خب سالیان سال بعدش این دوست فوت میکنه و یک مرثیه‌ای هم برای او سروده و خیلی به نیکی هم ازش یاد کرده، اون رو برمیدارن و میارن میزنن تو این قسمت که به هم مرتبط باشه و از این گپه صرف نظر کنید. راجع به همون امیرک منصور میخواد صحبت کنه که حالا الان براتون میخونم و متوجه میشید چی به چی. بریم بخونیمش. خب تایتل این بخش هست داستان امیر ابو منصور. میگه بدین نامه چون دست بردم فراز، یکی مهتری بود گردن فراز. خداوند تاج و خداوند تخت، دل افروز و بیدار و پیروز بخت. جوان بود و از گوهر پهلوان، خردمند و دانا و روشن روان. خداوند رای و خداوند شرم، سخن گفتنش خوب و آوای نرم. مرا گفت که از من چه باید همی، که جانت سخن برگراید همی. به چیزی که باشد مرا دسترس، به گیتی نیازت نیارم به کس. همی داشتم چون یکی تازه سیب، که از باد نامد به من بر نهیب. به کیوان رسیدم ز خاک نژند، از آن نیک دل نامدار ارجمند. به چشمش همان خاک و هم سیم و زر، کریمی بدو یافته زیب و فر. سراسر جهان پیش او خوار بود، جوان مرد بود و وفادار بود. چو آن نامور کم شد از انجمن، چو در باغ سرو سهی از چمن. نه زو زنده بینم نه مرده نشان، به دست نهنگان مردم کشان. دریغان کمربند و آن گردگاه، دریغان کی برز و بالای شاه. گرفتار و زو دل شده ناامید، نوان لرز لرزان به کردار بید. به دو چشمم آن سال گریان بودی، ز دردش دلم نیز بریان بودی. یکی پند آن شاه یاد آیدم، ز کژی روان سوی داد آیدم. مرا گفت کی نامه شهریار، گرت گفته آید به شاهان سپار. چو جان رهی پند او کرد یاد، دلم گشت از پند او شاد و راد. بدین نامه من دست بردم فراز، به نام شهنشاه گردن فراز. عرض میکنم خدمتون تفسیرش رو. بریم برگردیم با هم تفسیرش میکنیم. خب بدون فوت وقت بریم سراغ تفسیرش. من مختصر و مفید بهش میپردازم چون خودش طولانی هست. من تفسیرش بکنم برسیم به جاهای مهمتر. در بیت 127 خاطرتون باشه توی اپیزود قبلی رسیدیم به بیت 126، الان میرسیم به بیت 127. میگه بدین نامه چون دست بردم فراز، یکی مهتری بود گردن فراز. دست فراز بردن
یعنی دست پیش بردن، دست زدن، به دست گرفتن. مهتر صفت تفضیلی هست به معنای بزرگ و سرور. گردن فراز هم به کسی میگن که سرافراز و سربلنده، گردنش همیشه راست و سرش همیشه بالاست، انسان سربلندی هست. مهتر گردن فراز، اینجا دارم میگه یکی مهتری بود گردن فراز، این دوتا صفت به یک نفری چسبیده، یعنی سرور سربلند، کنایه از همون پشتیبان و حمایتگر فردوسی در سرودن شاهنامه است که همینیه که داریم راجع به صحبت میکنیم، یعنی امیر ابو منصور یا امیرک منصور که نسلش شجرش میرسه به در حقیقت عبدالرزاق طوسی سپهسالار طوس. داره میگه زمانی که من شروع کردم به سرودن این کتاب، دست پیش بردم، این رو به دست گرفتم، سرور سرفرازی بود، یه سرور و بزرگتر سربلندی بود که در بیت 128 خداوند تاج و خداوند تخت، دل افروز و بیدار و پیروز بخت. خداوند تاج یعنی صاحب تاج، دارنده تاج. خداوند تخت هم یعنی صاحب تخت، دارنده تخت. میشه همین کنایه از پادشاه برداشت کرد دیگه، ولی این معنای ظاهریش هست. و در اینجا داره راجع به همون دوستش سرور، مهتر و بزرگتر صحبت میکنه، همون امیرک منصور. دل افروز یعنی دل افروزنده، روشن کننده دل، شادی و نشاط بخشنده. بیدار بخت و پیروز بخت هم یعنی دارای بخت پیروز، کامیاب، خوشبخت، بختیار عملا. بیدار هم یعنی دانا، هوشیار و آگاه. یعنی میگه دل افروز یعنی در حقیقت روشن کننده دل، بیدار یعنی دانا و آگاه و هوشیار و پیروز بخت بود. داره میگه این آدمی که گفتم یک سرور سرفرازی بود، سرور بود و بزرگتر بود، خداوند تاج و خداوند تخت بود و انسان روشنی بخش و آگاهی بود. در بیت 129 میگه جوان بود و از گوهر پهلوان، خردمند و دانا و روشن روان. گوهر یعنی نژاد، تبار، و روشن روان هم یعنی آگاه، دانا، پاک دل میتونه باشه. نجیب هم معنی میده کسی که سرشت پاکی داره، نهاد پاکی داره. میگه جوان بود، از نژاد پهلوان بود. پهلو یعنی دلاور، پهلوان یعنی از نژاد دلاوران بود و خردمند و دانا و پاک نهاد بود. در بیت 130 میگه خداوند رای و خداوند شرم، سخن گفتنش خوب و آوای نرم. اینجا متوجه میشید که وقتی میگه خداوند تاج یعنی دارای تاج، خداوند رای یعنی دارای اندیشه. رای به معنای اندیشه است و شرم هم که به معنای حیا هست، آزرم هست. کلمه فارسی قشنگی بخوایم معنی بکنیم آزرم هست. خداوند رای و خداوند شرم یعنی هم خیلی اندیشمند بود، اهل تدبیر و تأمل و تفکر بود، هم خیلی انسان با شرم و حیایی بود، مؤدب بود و سخن گفتنش خوب و آوای نرم. آوا هم که یعنی صدا، نرم هم که یعنی ملایم. داره میگه هم خیلی انسان اندیشمندی بود و هم خیلی انسان با ادب و با حیا و خوش سخنی بود و صدای دلنشین و خوبی هم داشت. در بیت 131 میگه مرا گفت که از من چه باید همی، که جانت سخن برگراید همی. این باید، مرا گفت که از من چه باید همی، یعنی لازم و ضروری، چه کاری شایسته است من بکنم. برگراییدن هم یعنی قصد کردن، عزم کردن و آهنگ انجام کاری رو داشتن. سخن برگراییدن هم یعنی سخن سنجیدن و تعمق کردن در سخن، اندیشه کردن برای گفتار. اینجا کنایه از سرودن و به نظم در آوردن شاهنامه است. مرا گفت که از من چه باید همی، یعنی به من گفت چه کاری شایسته است که من برات بکنم، از من چه کاری برمیاد برات که برات انجام بدم. که جانت سخن برگراید همی، چه کاری از من برمیاد برای تو انجام بدم که تو سرودن شاهنامه رو آغاز بکنی، آهنگ سرودن شاهنامه بکنی. این داشته حمایتش رو نشون میداد. در بیت 132 عمیق‌تر این حمایت رو نشون میده. میگه به چیزی که باشد مرا دسترس، به گیتی نیازت نیارم به کس. چیز هم که اینجا مال و دارایی و خواسته و ثروته. دارم میگه به چیزی که باشد مرا دسترس، چیزی اگه باشه که من بهش دسترسی داشته باشم، از توان من خارج نباشه، نمیذارم در جهان نیازمند کسی باشی.
حالا این میتونه مال باشه، هر در حقیقت حمایتی که هست میتونه داشته باشه. بیت 133 میگه همی داشتم چون یکی تازه سیب، که از باد نامد به من بر نهیب. این داشتن به معنای صرفا داشتن نیست، به معنای مراقبت کردنه. همی داشتم یعنی همی او داشت منو، مراقب من بود. تازه سیب هم که اینجا یک درخت کوچک سیب و نهال سیب هست. این که میگه همی داشتم چون یکی تازه سیب، چون یکی تازه سیب یعنی مثل یک نهال سیب در حقیقت نوپا و کوچیک، که این کنایه از مراقبت کردن و حمایت کردن هست. باد هم اینجا استعاره از سختی و شدت و عدت روزگار هست. نامد هم مخفف نیامد هست. به من بر یک متممه، اینو بیشتر تو شاهنامه فردوسی استفاده کرد، یعنی بر من. نهیب هم که یعنی گزند و آسیب. میگه مثل باغبانی که از یک نهال نوپای سیب مراقبت میکرد، او هم من رو داشت و از من مراقبت میکرد، به گونه‌ای که از سختی‌های روزگار به من آسیبی نرسه، به من گزندی نرسه، که از باد نامد به من بر نهیب، که من آسیبی نبینم از این ناملایمتی‌های روزگار. در بیت 134 میگه به کیوان رسیدم ز خاک نژند، از آن نیک دل نامدار ارجمند. نژند خیلی ازش در شاهنامه استفاده شده، یعنی پست، پایین، کم ارزش. نژند هم خونده میشه، نژند هم خونده میشه، اما مصطلح ترش نژند هست. نیک دل هم که صفت یعنی مهربان و خیرخواه. میگه به کیوان رسیدم ز خاک نژند، میگه طوری که اون من رو حمایت کرد، من از خاک به عرش رسیدم. با یاری اون مهربان بلند آوازه گرامی، از آن نیک دل نامدار ارجمند. ارجمند به معنی گرامی هست، نامدار هم که یعنی بلند آوازه. میگه با محبت و همیاری اون مهربان بلند آوازه گرامی، از خاک پست من رسیدم به اوج آسمان، به اوج کیوان رسیدم. به کیوان رسیدم ز خاک نژند. قبلا راجع به کیوان براتون صحبت کردم، حتما برید اون پست رو ببینید، لینکش رو اینجا براتون میذارم. یکی از اپیزودهای همین بود که داشت اپیزودهای شاهنامه بود که داشت توضیح میداد که خداوند چه شکلی دنیا رو خلق کرده و دورترین جایی که انسان در اون زمان میدید، دورترین آسمانی که میدید، سپهری که میدید، کیوان بود که اونجا عرض کردم بهتون زحل بود، با چشم غیر مسلح میتونست ببینه. داره میگه من از خاک تا اونجا رفتم بالا به خاطر کمک هایی که او به من کرد. در بیت 135 میگه به چشمش همان خاک و هم سیم و زر، کریمی بدو یافته زیب و فر. همان یعنی هم این هم آن، خواه این خواه آن، چه این چه آن. سیم و زر هم که نقره و طلا اینجا مجاز از ثروت و دارایی هست. کریمی یعنی بخشندگی، بدو یعنی به او یا از او، زیب یعنی زیبایی و جمال، فر هم یعنی شکوه. میگه به چشمش همان خاک و هم سیم و زر. عرض کردم خواه این خواه اون یعنی چه این چه اون، یعنی میگه در دید او خاک و سیم و زر و دارایی و مال و مکنت با هم دیگه برابر بود، یعنی انسان مادی نبود. برای همین هم بسیار فردوسی رو کمک کرد در سرودن شاهنامه. به چشمش همان خاک و هم سیم و زر یعنی در نگاه او خاک و دارایی با هم یکی بود. کریمی بدو یافته زیب و فر یعنی رادمردی و بخشندگی از وجود این آدم زیبایی و شکوه پیدا کرده بود، اینقدر انسان با صفتی بود. در بیت 136 ادامه میده به شرح و بسط این صفت بزرگی و بخشندگی امیرک منصور که او رو حمایت کرده بود. میگه سراسر جهان پیش او خار بود، جوانمرد بود و وفادار بود. توی بیت قبلی داشت میگفت دیگه خاک با دارایی براش یکی بود، اصلا انسان مادی نبود. اینجا هم داره همین میگه، کل جهان، سراسر جهان، همه دنیا خار بود براش، خیلی ناچیز بود براش، ناچیز میانگاشت. جوانمرد بود و وفادار بود، یعنی هم بخشنده بود
و هم اهل عهد و پیمان بود. اگر پیمان بست که من رو حمایت میکنه برای سرودن شاهنامه، تا انتها همین گونه بود با من، تا روزی که در قید حیات بود و اسیر نشده بود. حالا میرسیم جلوتر بهش. در بیت 137 میگه چون نامور کم شد از انجمن، چو در باغ سرو سهی از چمن. چو یعنی زمانی که، هنگامی که نامور هم که عرض کرده بودم یعنی بلند آوازه، کم شدن یعنی عملا حذف شدن، نابود شدن، کشته شدن. گم شدن هم که سربنیست شدن هست، به معنی دیگه گم شد دیگه، سربنیست شد، پیداش نمی‌کردم. سرو سهی هم که یعنی سرو چشمگیر و تماشایی، سرو راست و بلند، یک گونه‌ای از سرو هست. سهی هم که یعنی زیبا و چشمگیر. داره میگه زمانی که اون مرد بلند آوازه از میان مردم ناپدید شد، خبر نداشت ازش که کشته شده یا نه. او اسیر شد و بعد کشته شد. وقتی اسیر شد دیگه ازش بیخبر شده بود. این وقتی نام اون مرد که به نیکی همه ازش یاد میکردن از صفحه روزگار محو شد، این بود که یک سرو زیبا رو از چمنزار و از در حقیقت باغ و بستان کم بکنیم. چون در باغ سرو سهی از چمن، مثل اون که یک باغ داشته باشید سروش گم شه. در بیت 138 اشاره میکنه به این که دیگه تخمین میزنه که او به دست در حقیقت دژخیمان و جلادان و بدمنشان کشته شده. به خاطر اینکه میگه نه زو زنده بینم نه مرده نشان، به دست نهنگان مردم کشان. نهنگان اینجا جمع نهنگ یعنی همون استعاره از جلادان و بدمنشان هست. مردم کشان هم که جمع مردم کش هست یعنی آدم کشان. نهنگان مردم کشان این یک در حقیقت صفت مفرد هست، یکی از ویژگی هاییه که فقط در شاهنامه میبینیدش. خیلی از این مدل صفت استفاده کرده. تطابق موصوف و صفت هست که من واردش نمیشم. و اینجا داره، من راجع به چرایی گم شدن و کشته شدن امیرک منصور قبلا براتون صحبت کردم. او میاد و از فردوسی حمایت میکنه و چند سال بعد در یک قیامی در نیشابور اسیر میشه. یک قیامی میکنن که او هم درش شرکت داشته و اسیر میشه و چند سال بعد هم کشته میشه. و خب از زمانی که اسیر میشه فردوسی بیخبر بوده ازش. اینجا هم همین رو میگه دیگه انقدر در بیخبری موندم، نمیدونم مرده است نمیدونم زنده است، ولی از زنده و مردهش من نشانی ندارم. قطعا دیگه از بین رفته. به دست کی؟ به دست نهنگان مردم کشان. خانواده این امیرک منصور هم شیعه بودند گویا و اون زمان خیلی منازعه بود بین مذاهب مختلف در خراسان و یکی از دلایلی که ممکنه او کشته شده باشه هم ممکنه همین بوده باشه. و اینجا هم داره میگه به دست یک سری جلاد کشته شد. هیچ نشانی از زنده و مردش ندیدم و این دژخیمان و آدم کشون رو عملا سربنیست کردن. در بیت 139 میگه دریغان کمربند و آن گردگاه، دریغان کیبرز و بالای شاه. دریغ که اظهار افسوس هست. گردگاه یعنی تهیگاه، یعنی میان، یعنی کمر. گردگاه رو هر جا در شاهنامه دیدید، بسیار بعدن که داره راجع به رزم‌های مختلف صحبت میکنه این کلمه رو زیاد میشنوید، پس به خاطر داشته باشیدش. گردگاه به معنی کمر هست. کی یعنی شاه و این کیی یعنی شاهی. دارید میبینیدش اینجا. برز به معنی شکوه، عظمت و بزرگی و بلندی هست. و داره میگه افسوس از اون کمربند و کمر پهلوانانه او، دریغ آن کمربند و آن گردگاه. و افسوس برای اون شکوه شاهانه و قد و قامت او که از بین رفت. دریغ آن کیی برز و بالای شاه. عرض کردم برز به معنای شکوه و عظمت هست و کیی یعنی شاهی. یه شکوه و قد و بالای شاهانه‌ای داشت و این دریغ که از بین رفت. در بیت 140 میگه گرفتار و زو دل شده ناامید، نوان لرز لرزان به کردار بید. گرفتار که یعنی اسیر، درمانده، اندوهگین. زو هم که مخفف از او هست. نوان یعنی مضطرب و نگران.
به نوا ربطی نداره. نوان یعنی مضطرب و بیقرار و لرزان و نالان و میگه لرز لرزان، یعنی در حال لرز لرز بودن و مرتعش بودن دیگه. میگه گرفتار و زودل شده ناامید، یعنی درمانده بودم، اندوهگین بودم و دلم دیگه از یاری او ناامید شده بود، چون نمیدونستم قطعا دیگه مرده بود. نوان لرز لرزان به کردار بید، میگه نگران و بیقرار بودم، مثل یک درخت بید میلرزیدم. این برای ما یک ضرب المثل هست. هر موقع میخوایم بگیم کسی ترسیده میگن داره مثل بید میلرزه، به رعشه افتاده، به ارتعاش افتاده. در بیت 141 میگه بدو چشمم آن سال گریان بودی، ز دردش دلم نیز بریان بودی. خیلی قشنگ. درد که یعنی غم و اندوه، بریان بودن هم یعنی کباب بودن. این مجازن یعنی در سوز و گداز بودن، انقدر در سوز او بودم که کباب شد دلم. دل از درد بریان بودن همین یعنی کنایه از به غایت اندوهگین و دردمند بودن. میگه سراسر اون سال که متوجه شدم دیگه عملا از دستش دادم، بدو چشمم آن سال گریان بودیم. میگه کل اون سال رو از درد و اندوه از دست دادنش چشمانم گریان بود و دلم در سوز و گداز بود، بریان شدم، کباب شدم. در بیت 142 میگه یکی پند آن شاه یاد آیدم، ز کژی روان سوی داد آیدم. شاه که اینجا منظورش همون مهربان دوستش هست، همون مهتر گردن فراز، امیر ابو منصور یا امیرک منصور هست. و کژی بسیار بهش برمیخورید، بسیار بهش برمیخورید توی شاهنامه. معنای لغویش به معنای کج بودن هست، ولی مجازن به معنای گمراهی و کج خیالی و آشفتگی هست، آشفتگی ذهن. جای دیگه میگه ز نیرو بود مرد را راستی، ز سستی کژی آید و کاستی. اینا همتون شنیدید. کژی یعنی گمراهی، کج خیالی، مسیر کج، مسیر نادرست. روان هم که به معنای جان، دل، خاطر و ذهن هست. داد هم دقیقاً مخالف، در نقطه مقابل کژی قرار داره، یعنی راستی، درستی، نظم و سر و سامان داشتن. و یک معنی اساسیش هم انصاف و عدل هست. عدل و داد اینا با هم وقتی میان، داد به معنای عدل و انصاف هست. این دادگستری از همونجا اومده، یعنی گستردن، یعنی گستردن عدل و انصاف. بنابراین دادگستری عملا جایی است که باید عدل و انصاف در اون رواج پیدا بکنه که دقیقاً یه وقتای خلافش داره عمل میشه. امیدوارم برسه معنی اصلیش و اونجا محل گسترش عدل و داد باشه. بگذاریم و میگه ز کژی روان سوی یاد آیدم، یعنی از این روان من، ذهن من از کژی به سمت داد رفته. یعنی روان و ذهن من از آشفتگی راهنمون شد به سمت سر و سامان داشتن و راستی و داد و عدل و انصاف داشتن. حالا از کجا؟ میگه یکی پند آن شاه یاد آیدم. توی ابیات قبلی داشت میگفت این از بین رفت، او حمایتگر من بود و وقتی که او اینجوری شد من تمام روح و روانم لرزان مثل یک بید به خودش میلرزید از اینکه او رو از دست دادم. البته این اغراق هست، داره نشون میده که او چه شخص حمایتگر و مهمی بود برای فردوسی و از صنعت اغراق استفاده میکنه و او رو بزرگ میکنه در نگاه شما. و داشت میگفت که اون سال کل چشم من گریان بود و اینقدر درد کشیدم به خاطر نبودنش که بریان و کباب شدم. یهو پند او یادم اومد، یکی از پندهای اون بزرگوار دوست از دست رفته یادم اومد و همین مایه جمع شدن خاطر من و آرامش خاطر من شد. ذهن من رو از پریشانی و از کژی برد به سوی داد، برد به سوی نظم و آرامش و عدالت. حالا چی گفته بود؟ اون پندش چی بود؟ در بیت 143 میگه مرا گفت که این نامه شهریار، گرت گفته آید به شاهان سپار. این گفت یعنی گفته بود. مرا گفت یعنی قبلا اینو به من گفته بود، این پند رو به من داده بود. گرت گفته آید یعنی اگر گفتن این شعرها رو تموم کرده، اگر سرودین شاهنامه رو، این نامه شهریاران و سلطانان گذشته رو،
من گفته بود اگه نامه این خسروان رو سرودی به کی بده؟ پیشکشش کن به شاهان، به شاه همون زمان. گرت گفته آید به شاهان سپار، که حالا اون زمان میره و این رو میده محمود غزنوی که در قسمت بعدی میرسیم بهش. در بیت بعدی 144 میگه چو جان رهی پند او کرد یاد، دلم گشت از پند او شاد و راد. رهی یعنی این جانب، این کس، من. راد هم یعنی دانا، هوشیار و آگاه. توی بیت قبل داشت میگفت که من این پند رو داده بود که این تموم که شد این رو ببر تحویل شاهان بده، حالا پادشاه اون زمان و اون دوران بده. اینجا داره به همون اشاره میکنه. میگه من بلافاصله این پند او رو که یادم اومد، یه مقدار اون ترس ها از من دور شد و من متوجه این شدم که باید این رو ببرم تحویل پادشاه بدم و دلم گشت از پند او شاد و راد. این تا این نصیحتی که کرده بود از ذهن من گذشت، دل من شاد و هوشیار شد، حواس جمع شد. اگه خاطرتون باشه عرض کرده بودم اون باید تحت حمایت شاه این کار رو میکرد، به خاطر اینکه هم از لحاظ مالی دچار مشکل میشد، هم باید از سلسله‌های مختلف صحبت میکرد و براش واقعا خطرات جانی داشت. باید حتما زیر چتر حمایتی پادشاه میبود. اگر خاطرتون باشه توی قسمت قبلی هم که من عرض کردم خدمتون، فکر میکنم الان بیتش رو عرض بکنم خدمتون، توی داستان قبلی، توی اپیزود قبلی گفتار اندر بنیان نهادن کتاب، توی بیت 114 هم میگه دل روشن من چو برگشت از روی سوی تخت شاه جهان کرد روی. این زمانی که دیدم دقیقی نمیتونه این رو ادامه بده، دقیقی به دست غلامش کشته شد، من رهسپار بخارا شدم، رفتم سوی تخت شاه جهان. حالا شاه جهان یعنی اون موقع پادشاه اون زمان، پادشاه گیتی کل جهان که اغراق‌آمیز هست، یعنی کسی که سلطنت رو اون موقع به عهده داشت، یعنی نوح. میگه رفتم پیش اون. اینجا هم که یادش میفته که چه خبره، عرض کردم این رو 15 سال بعد سروده، زمان این رو سروده که امیرک منصور فوت کرده و بنا به اقتضا این رو توی این نقطه از شاهنامه بعدن شاهنامه پژوهان گذاشتن، چون به امیرک منصور مربوط بوده پشت هم گذاشتنش. این مال زمانیه که دیگه تموم شده و سلطان محمود غزنوی سر کار هست. میگه من این رو که یادم اومد حواسم جمع شد و هوشیار شدم و دلم آروم شد. و در بیت انتهایی این بخش 145 میگه بدین نامه من دست بردم فراز، به نام شهنشاه گردن فراز. میگه دیگه وقتی این رو به من گفت و این یادم اومد، من دست پیش بردم و این پروژه رو به دست گرفتم و کارش رو انجام دادم، سرودم و به نام شهنشاه گردن فراز. منم با نام اون شاهنشاه سرفراز سرودن کتاب شاهان رو دست گرفتم و کارش رو انجام دادم. که حالا بلافاصله پس از این به نام کدوم شاهنشاه گردن فراز؟ قرار بود این رو ببره تحویل شاه بده دیگه، زیر چتر حمایت شاه این کارو بکنه. اینجا هم داره میگه من هم به نام شاهنشاه زمان اون زمان، شاهنشاه سرفراز شروع کردم، دست یازیدم و دست گرفتم شاهنامه رو برای سرودنش. که کیست این پادشاه؟ سلطان محمود غزنوی. چون در بخش بعدی گفتار اندر ستایش سلطان محمود غزنوی است. سلطانی که این رو ستایشش میکنه و زیر چتر حمایتی او میخواد شروع به سرودن شاهنامه بکنه که عرض کردم. در تدوین دوم که خود فردوسی انجام داده، ستایش سلطان محمود غزنوی رو میاره تو این بخش، چون دیگه کار به جایی رسیده که الان سلطان محمود غزنوی چیره شده و پادشاه هست و خب باید این رو برای تحویل سلطان محمود غزنوی بده. بنابراین ستایش سلطان محمود غزنوی رو میاره داخل این بخش که در قسمت بعدی بهش میپردازیم، که بخش بعدی یعنی گفتار اندر ستایش سلطان محمود غزنوی آخرین بخش از آغاز کتاب شاهنامه است. همونطور که عرض کرده بودم خدمتتون، یه چند بخشی، یه 9-10 بخشی داره همون ابتدای شاهنامه که در رابطه با آغاز کتاب ستایش خرد هست، ستایش خداوند هست، طریقه آفرینش عالم و آفرینش مردم و همین اتفاقات و دقیقی و شروع کردن شاهنامه و ستایش سلطان محمود غزنوی، که وقتی تموم میشه دیگه میریم سراغ بخش اصلی شاهنامه و داستانهای تاریخی و حماسی شاهنامه تازه شروع میشه. بنابراین قسمت بعدی که براتون میخونم، ستایش سلطان محمود غزنوی، آخرین بخش از آغاز کتابه و پس از اون میرسیم به سراغ اصل محتوای شاهنامه. بریم برگردیم جملات آخر رو هم عرض میکنم.
خب ممنونم از اینکه این اپیزود رو هم همراه من بودید و حقیقتا لذت میبرم از اینکه این کار رو انجام میدم و در کنار شما هستم، به خاطر اینکه الان که این پست رو براتون آپلود میکنم 8000مین سابسکرایبر رو هم رد کردیم و ازش گذر کردیم و امیدوارم یه روز یک صفر دیگه به این اضافه بشه و به 80000مین نفر هم برسیم، به خاطر اینکه هر چقدر این جامعه بزرگتر میشه خب مسلما امکانات ما بهتر میشه و افراد بیشتری درگیر تولید این محتوا در مجموعه خواهند شد و سرعت کار ما بیشتر خواهد شد و چیزی لذت بخشتر از این نیست که من بتونم تک تک دوستداران شعر فارسی رو از گوشه گوشه و نقطه نقطه دنیا جمع بکنم و با هم یک مجموعه قدرتمند تشکیل بدیم. برای من خیلی لذت بخش است. بنابراین اگر دوستان و عزیزانتون رو میشناسید که این مدل محتوا، این قسم محتوا رو دوست دارن، حتما محتواها رو باهاشون به اشتراک بذارید و جذبشون بکنید به این مجموعه. باعث افتخار من هست که در خدمتتون باشم. بنابراین اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفاً همین الان کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو بزنید که از بقیه پست ها جا نمونید و اگر قصد حمایتی بیش از این رو داشتید از دکمه جوین در کنار سابسکرایب استفاده بکنید و ممبر مجموعه ما بشید. یک منافعی رو برای شما داره و همچنین برای ما امکاناتی رو به شما اضافه میتونه بکنه، صرفاً جهت حمایت از ما هست. و همینطور اینستاگراممون اگر هنوز فالو نکردیدش فالوش بکنید و بقیه شبکه‌های اجتماعی ما که بچه‌ها همیشه این کنار برای شما آدرسشون رو قرار میدن و همینطور لینکش رو هم در دیسکریپشن براتون نوشتن. هر کدوم از این شبکه‌های اجتماعی رو که بخواید عضو بشید لینکش پایین دیسکریپشن هست، یه ذره بگردید پیداش می‌کنید، یک کلیک باش فاصله دارید با عضویت در هر کدومش. و اگر قصد همیاری با مجموعه پرژن پوئتری دارید، اگر داخل ایران هستید از لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید از لینک پیپل مجموعه پرژن پوئتری استفاده بفرمایید، همیاریتون رو به ما برسونید که خیلی به ما کمک میکنه در جهت تسریع امورمون و بهبود کیفیت. امیدوارم توی پست بعدی هم ببینمتون. جایی نرید، پست‌های قشنگ تو راهه. به سلامت.